بازم در all programs accessories getting started یک راهنمایی است که برای بار اول ویندوز انستال میکنین. ستینگ های کامپیوتر براتون راهنمایی میکنه که جور کنین. بسیاری ستینگ هایش در کنترل پنل هم هست. طور مثال personalize در کنترل پنل هست. go online to find out what's new in Windows 7. در ویندوز 7 چه چیزهای جدید است در براوزر میرین، براتون یک براوزر نو باز میکنه، از طریق از او معلومات چه میخوانین. transfer files and settings را هم کار میکنیم. دمی اکسسوریز است. هوم گروپ در کنترل پنل است که در درس نتورک میخوانیم. میره هوم گروپ اتوریتی یا سکیوریتی کامپیوتر است که هم یک آپشن در کنترل پنل داره. گو آنلاین براوزر را باز میکنه، مثل از اینکه حالا براوزر را باز کرد. این آپشن اول انتخاب کرده بودیم. معلومات از طریق وبسایت مایکروسافت میخوانیم. backup your files و user accounts و size screen تمامش در کنترل پنل است. این یک صفحه ابتدایی است که این تنظیمات را اول جور کنید شما. accessories دیگه مات input panel. این یک برنامه که جالب است که شما میتونید تبلت اگر باشه بسیار خوب کار میده که یگان چیزا ریاضیکی را نوشته کنید. مثلا من در options سایت بتن از این باید نشان بده. خب من اینجا نوشته میکنم تا مثال 2 منفی 2. یعنی بابا پیدا کرد که 2 منفی 2 است. میتونم باز هم نوشته کنم اریس بگویم کدام چیز چپا کنم و یا اندو بگویم پس اندو ریدو کارهای گذشته را دوباره تکرار کنه یا پس بالا اول برگردانه. کلیر پاک کنه تمام اسکرینه. باز اینجا نوشته میکنم تا مثال 1 منفی 1 دیگه پیدا کنم. اینی را چی میگم؟ انزرت. یک چیز دیگه نوشته میکنم تا مثال جذر مربع 4 آن پیدایش کرد. این را انزرت میگم. باز در هیستوری میایین مثلا هر کدامش ضرورت داشتین اینجا پس دیده میتونم اما کار میکنم. کار خاص دیگر نداره. اینی آپشن هایی است که مثلا کلیر رایتینگ افتر انزرژن بعد از اینکه اد کردین سایت بتن به این طرف چپ و راست ببره. دیگه شو ان اسکرین کیبورد اینجا دیلیت و انتر براتون اسکرین کیبورد چه میاره. شو گرید سفر یا گرید لاین نشان بده براتون. داخل کلوز. این بود مات اینپوت. اکسسوریز نوتپد خود زیاد کار کرده باشین شاید. نوتپد چی رقم یک سافتور است؟ از جمله اپلیکیشن هایی که خواندیم ورد پروسسینگ سافتور است. نه برنامه ورد، نوتپد، وردپد ورد پروسسینگ سافتور است. برنامه که به شکل جدول باشه اسپریدشیت سافتور است. در نوتپد که مربوط ویندوز است آپشن های بسیار کمتر از ورد داره. برای تایپینگ است. باز از این برنامه در دیزاینینگ وبسایت هم استفاده میشه و کاملا جداست. کدینگ از این تایپ شده میتونه، کاملا درس جداست، رشته جداست. فقط برای تایپینگ است. یگان چیزای بیسیک تایپ میکنیم. میان در فایل نیو چی میکنه؟ صفحه نو. این صفحه را سیو میکنین؟ بله. سیو نمیکنین؟ دانت سیو. میگم سیو شد. در کجا؟ در روی دسکتاپ. نامش چی باشه؟ my notepad file save میشه. این صفحه نو شد. باز من اینجا سیو است کامل کار کردیم. سیو بر بار اول سیو میکنین. سیو است اگر دوباره تکرار سیوش میکنین با یک نام دیگه و یا در یک جای دیگه. من می فایل باز میکنم. این را من میایم سیو است میکنم. این سیو است یادتون باشه که باز در ورد اینا را کار نمیکنیم. این چیز است. مثلا با یک نام دیگه یک چند دانه ایتم داخلش اد میکنم. چند دانه ایکن. امو فایل به یک نام دیگه در مورد دسکتاپ سیو شود. لوکیشنش از نویگیشن پین انتخاب میشه. دسکتاپ سیو. در این دسکتاپ ور میبینیم دو دانه فایل است. میایم در فایل پیج ست اپ تنظیمات صفحه است. بسیار سعی کنین آپشن بسیار کم دیگه تقریبا هیچ آپشن نداره. نوع صفحه با چی رقم باشه با سایز ورق A4 A3 که بازی را در ورد کار میکنه. سورسش مثلا پلین باشه یا اتوماتیکلی یا اونلی وان میگه زیاد نداره. در ورد باز پلین است و پیپر تایپ های مختلف است. جهت صفحه اورینتیشن جهت صفحه را میگن لندسکیپ باشه، عمودی باشه، افقی باشه. مارجین حاشیه کنارهای صفحه است که هم در ورد است که
تکست یا نوشته از طرف چپ راست و بالا و پایین چقدر فاصله داشته باشه. اینو میگیم 2 اینچ از بالا از طرف چپ، از بالا 3 اینچ فاصله داشته باشه. در پریویو میبینید نه فاصلهش. از طرف راست تکست چقدر فاصله داشته باشه، تا مثال 1 اینچ، از طرف پایین 2 اینچ. این یک جای در یک صفحه. هدر فوتر در هدر صفحه چی نوشته باشه، در فوتر صفحه یا در ورد کار میکنه. اینا که پرینت کنین در ورق A4 هم فاصله را میگیری. خب بیسیک پیجز فیلم پرینت خب پرینت میکنه. آپشن های پرینت باز در ورد کار میکنیم. دو فایند و ریپلیس اینا تمامش در ورد کار میشه. فونت و ورد رپ ضرور نیست اینجا کنیم. فقط نوتپد بیسیک آپشنز برای رایتینگ یا نوشته کردن یا ورد پروسسینگ داره. دیگه در اکسسوریز داریم پینت رسامی است. مثلا سایز صفحه را خرد بزرگ میسازه از اینجا. برش و سطلکه و شکل ها زینی قسمت که میتونین باشه یک شکل انتخاب کنم. مثلا کلر اول خودش از کلر دو بک‌گراندش میشه. سایز خطش چقدر باید باشه. طور مثالی را انتخاب میکنیم. یک رنگ دیگر را برش میگیریم. سایز سرخ یا را کار کنین بلد میشین. چیز ساده است. هر کس که نو کامپیوتر روشن میکنه دمی میایه اول. پینت اینجا آپشن هایش هست که سیو و سیو و سیو پرینت اینا میکنین. این برنامه پینت شد که تو برسکا یا ساتری کنین. میم در all programs accessories remote desktop connection. این درس نتورک است که چگونه از یک کامپیوتر داخل دیگه کامپیوتر میشه. در هفته آخر نتورک پرکتیک درس داده میشه. برنامه را براتون قبلا معرفی کردیم روز گذشته که نام دقیق سافر را نوشته میکنین و را باز میکنین. در سرچ باکس استارت مینو باز نام دقیق ضرور نیست. اسنیپینگ تولز هم جالب اپلیکیشن است که از روی اسکرین در هر جای که باز باشه یک عکس میگیره. مثلا ما نیو در اینجا انتخاب میکنم در اسنیپینگ تولز. این لوگو را یک عکس میکنم. لوگو را در کجا سیو میکنیم؟ در سیو انتخاب میکنیم. تا مثال در این دسکتاپ با نام ویندوز لوگو انتر میزنین یا سیو انتخاب میکنین، سیو میشه. باز نیو انتخاب میکنیم. دیگه چی را ما میخوایم عکس بگیریم، حالا فعلا کنسل بگویم. طور مثال ما کامپیوتر را باز میکنم، از اینجا یک عکس میگیرم. اسنیپینگ تول را میارم، نیو، از این قسمت یک عکس میگیرم. و میتونین از اینجا مثلا رد پن بلو پن از اینجا تغییر بدین و یا میان در نیو. در نیو اینی آپشنه که داره مثلا چی رقم عکس میگیرین. فری فرم اسنپ که خودتان این تو میاین عکس میگیرین. صحیح شد؟ باز در نیو میاین رکتانگولار کمو مستطیل شکل بود. ویندو شیپ به شکل ویندو این عکس گرفت. این پورا اسکرین عکس گرفته بود. دیگه فول اسکرین اسنپ که تمام صفحه یک عکسش میکنه گفته هم دا. پلس این بود اسنپینگ تولز. اکسسوریز ساوند ریکاردر صدا را ریکارد میکنه. دمی کامپیوتر مایک هم داریم، این حالا ریکارد کرده میتونیم. استارت ریکاردینگ انتخاب میکنین که ریکاردینگ شروع شوه. مایک که تست میکنن در محفل‌های عروسی 1 2 3 میگن. استاپ ریکاردینگ در کجا سیو شد؟ در این دسکتاپ با کدام نام؟ یک نام میتین برش تغییر میتین. سیو. کلوز این در این صفحه با نام انتایتل سیو شد. ریپلی کنین باز براتون پلی میکنم. اینا رو ما دیلیت میکنم. این ساوند ریکاردر بود. اکسسوریز استیکی نوتس ورقه های زرد دیدین در دفترها در سر میز اونو است. استیکی نوتس دفتران یک چیز رو یادداشت میکنه. استیکی نوتس خوبیش دیست اینمی رقم که من باز ماندم کامپیوتر رو رستارت کنم، گل روشن کنم، دفتران شدن هیچ چیز دلیت نمیشه. دایم سیو است. تا وقتی که نبیایم در استیکی نوتس را دلیت نکنم. تا وقتی که دلیت نکنم، کلوز کنم، کامپیوتر شت داون باشه، هر چیز باشه، او استیکی نوتس دلیت نمیشه. به مخاطر نامش استیکی مانده. نه استیکی یا نه چسبک دار، می چسبن. استیکی نوتس معنی یک
مثبت کلیک بکنین یک صفحه دیگه اد میکنه. سایزش خورد و بزرگ کرده میتونین. به هر فرمت و دیزاینی که کپی کنین در اینجا پیست کنین به اون دیزاین میباشه. اگر به رنگ سرخ کپی کنین سرخ پیست میشه. اگر کلوز هم کنیمش فرق نمیکنه. دوباره باز کنیم همون تکست تان هست. سینک سنتر که در کنترل پنل است، باز ایرا اگر شما براتون پرکتیک کار کنم که باز به سرور ربط داره. چگونه میتونیم لایبرری کامپیوتر ما را با سرور سینک کنیم؟ سینکرونایز یعنی هماهنگ کردن. تمام فایل که در سرور از کامپیوتر باشه، تمام فایل که در کامپیوتر است تمامش در سرور هم باشه. اگر پرکتیک کار نشد باز یک ویدیوش براتون نشان میدم. ویندوز اکسپلورر همون فولدر که میگفتیم، حالا فعلا لایبرری نشان میده، لیکن اکسپلورر چی میگن؟ فولدر که داش دیگه فولدرها و بریف کیس اینا رو باز کرده میتونیم، یا کامپیوتر رو لایبرری رو باز کرده میتونیم. اکسپلورر آپشن ها فکر کنم کار کنیم نه که چگونه صفحه رو خرد و بزرگ میکنیم. اینی پین که طرف راست است، پریویو پینش، ارگانایز یگان آپشنش کار کردیم، بعضیاش مانده هنوز. اکسسوریز خام موبیلیتی سنتر هم میمانه به کنترل پنل. وردپد هم یک برنامه ورد پروسسینگ است. نسبت به نوتپد آپشن‌های زیاد است، نسبت به ورد آپشن‌هاش کم است. در ورد چقدر تابای زیاد دارین؟ در این ببینید یک تاب ویو است، یک تاب هوم است. در تاب هومش این یک آپشن است. اما از نوتپد که خوب است. در کامپیوتر که ورد نباشه از وردپد استفاده. بیسیک. این آپشن‌هاش تمام شد. زیادتر از این که زیادتر در برنامه ورد است که کار میکنیم باشه. اوجا که خواندین اینجا باز تمام شد میگه. ایز آف اکسس. ایز آف اکسس چی معنا میده؟ استفاده تمام فایل ها، یعنی با آسانی کار خود ما شد. ایز آف اکسس سنتر. پیش از اینکه در سنتر بریم اول مگنیفایر یا کار میکنیم، باز اینی آپشن ها کلش در می سنتر است. مثلا مگنیفایر صفحه را دور نزدیک میسازه. یک قسمت انتخاب کردیم، صفحه را چی کرده؟ نزدیک. مثلا من در اینی علامه مگنیفایر از اینجا کلیک میکنم، میره زوم میکنم. امو اسیره که من کلیک میکنم در روی صفحه نزدیک شم. باز این انتخاب میکنم، منفی را کلیک میکنم که صفحه دور. باز این منفی کلیک میکنیم، اون از حالت چی برآمد، میایم در ویوز مثلا داکت که داک باشه، یعنی در این قسمت تاسک بار پن باشه، در این پایین تاسک بار. کارتون که خلاص شد دوباره این را کلوز میکنیم. در واقع یک چیز را اگر زوم کنین از مگنیفایر. این ویندوز خوب است برای کسایی که تکلیف چشم داره، گوش داره، بسیار آپشن‌های زیاد داره. مثلا اینی نریتورش که است برای از امو است. مثلا چی میکنه نریتور یعنی میخوانه. چند لحظه صبر کنید تا باز شد. هر آپشن را که بالایش ماوس رو ببرین براتون میخوانه. یعنی کسی که دیده نمیتونه از نریتور استفاده میتونه. در این دسکتاپ 7 ایتم میگه. Computer selected. Recycle bin selected. Empty recycle bin menu. Recycle bin selected. Delete multiple items window. تمام شد براتون گفتم که چی کار میکنین، چی را ماوس بردین بالا چی را انتخاب کنین. Exit. این بود از نریتور. Ease of access. آن اسکرین کیبورد. کدام وقت اگر کیبورد کامپیوترتون کار نمیته یا نمی باشه، از آن اسکرین کیبورد میتونین استفاده کنین. هم کیبورد است. شفت پرس میگیرین، کپس لاک میشه، کپس لاک پرس میگیرین برای همیشه میشه، شفت که بگیرین یک بار میشه نه. تاب میزنین اسکیپ، تمام آپشنش است. ویندوز کی ای آن اسکرین کیبورد. فارسی اگر کانورت کنین فارسی هم میشه. Accessories, ease of access center, Windows speech recognition. مایک تانا تست میکنه، مایک کامپیوتر. ویندوز اسپیچ باز میکنم. Next. میکروفون ما دسکتاپ میکروفون است یا فکر کنم
ادر باشه. built in your device. ادر انتخاب میکنم. next. اینال ما باید گپ زده برم تا ای تست کنه. یعنی زردش خوب نیست، سبز خوب است و سرخش هم بسیار خوب. تا وقتی که وایس ما رو ریکگنایز کنه. The microphone is ready to use for this computer. مایکروفون جور است. حالا شما وقتی که گپ بزنین همون کماندا رو اجرا میکنه. این کماند رو ضرورت داشته باشین گپ میزنین کار میکنه. امیره واسه کامپیوتر هم یالا کار کنین. اسپیچ ریکگنیشن است، شناسایی صدا. این امی آپشن ها کلش access ease of center. نراتیوش از اول فال شد. مگنیفایر آن اسکرین کیبورد. باز این آپشن هایش از بعض اوقات طور مثال یک دانش به نام استیکی کیز است. اینیج است. شما چند بار یک سویچ که میزنین یک مسیج میاد استیکی کیز. اونا رو کار نمیکنه. روز بعدی باز بخیر میم در معرفی سیستم تولز.